موبایلتون رو یه دقیقه بردارین، واتساپتون رو نگاه کنین، ببینین توی چند تا از پیغام‌های آخرتون یه ایموجی استفاده کردین. همین شکلک‌هایی که میذاریم، میخنده، یکی نمیدونم اخم میکنه، یکی قهقه میزنه، یکی چیکار میکنه اینا. بعد فکر کنین 5 سال پیش چقدر ایموجی استفاده میکردین، 10 سال پیش چقدر استفاده میکردین. زیاد شده نشده؟ از کجا اومدن این ایموجی‌ها؟ کی درستشون کرده؟ کی ایموجی‌های جدید اضافه میکنه؟ من علی بندری هستم. اینا برای من یه مقدار سوال و کنجکاوی درست کرد و توی این ویدیوی کانال یوتیوب بی پلاس میخوام قصه ایموجی ها رو تعریف کنم. این جور موضوعات، کنجکاوی ها اگر برای شما هم جالبه، کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. ایموجی از اون چیزاییه که خیلی از ماها رشد و تولدش رو دیدیم، یعنی قشنگ دیدیم که چطوری از نبودن آمد و بعد چطوری کم کم بزرگ شد و معمول شد و معمولتر شد و اینا، تا رسید به اینجایی که امروز میگن تو نصف پست‌های اینستاگرام از یه ایموجی حداقل استفاده میشه. بعضیامون هم البته هنوز با این ایموجی ها کنار نیامدیم، سختمونه بپذیریم که اینا اومدن دیگه، یه بخشی از زبان شدن و موندنی ان دیگه، جاپاشون سفت شده و همینطور هم که میریم جلو انگار بخش مهمتر و مهمتری از مکالماتمون میشن. اول مثلا ممکنه استفاده کنیم ازشون چون که فکر کنیم بامزن، مثلا ما باحال به نظر میایم اگه این کارو بکنیم. بعد میبینیم که یک حرفها و احساساتی رو اینطوری سریعتر و شاید حتی بهتر بتونیم منتقل کنیم. بعد هم لابد یه روزی میرسه که اصلا ایموجی نباشه نمیتونیم حرف بزنیم. اما قصه ایموجی ها چیه؟ متن خالی مگه چشه که حتما باید یه شکلک وسطش بیاری؟ یا به قول بعضیا تو اگه نمیتونی منظورت رو و احساساتت رو درست منتقل کنی، احتمالا خودت یک اشکالی در کارت، اونقدری که لازمه زبانت خوب نیست، بیانت خوب نیست. وگرنه چطور شکسپیر و حافظ و اینا چطوری با همین زبانها تونستن؟ ایموجی نداشتن که. جواب اینه که خب اولا که نوابغ حسابشون جداست، بعدش هم بابا همون شکسپیر و حافظ و اینا رو الان ملت باید برن دانشگاه 2 تا دکترا بگیرن بفهمن چی داشتن میگفتن. یعنی وقتی میگیم که متن سخت بود فهمیدنش، واقعا سخت بود. حالا شوخیش هم به کنار، واقعا همیشه متن برای انتقال احساسات کمبودهایی داشته، برای انتقال معنا هم بعضی وقتا داشته. اول که شروع کرده بودن نوشتن در زمان باستان که خیلی متن ساده‌تر هم بود، خیلی تخت بود، فقط حروف بزرگ داشتن. این علائم نقطه و ویرگول و علائم سجاوندی و اینا اصلا وجود نداشت که، واسه همین خوندن خیلی سخت بود. یونانیان باستان اصلا میگفتن که این سوسول بازیات چیه، کاما، نقطه، فلان، فاصله هم نمیذاشتن بین کلمه ها، همه حروفو بزرگ مینوشتن بره. میگفتن خواننده خودش باید عاقل باشه بدونه که کجا این کلمه تموم شد بعدی شروع شد، کجا جمله تموم شد. واسه همین خوندن اصلا یه کاری بود که عرق طرفو در می آورد. اینطوری نبود متن رو بگیری دستت بخونی همون دفعه اول بفهمی. و البته این به فرهنگشون هم میخورد، بیشتر شفاهی و صحبت کردنی و سخنرانی و اینطوری نبود واقعا یه متنی دسته کسی باشه بتونه همون اول بگیره و از روش مثلا درست بخونه. اینطوری نمیشد. حتی یه بزرگواری در کتابخانه اسکندریه آمد گفت اینطوری نمیشه، بیاین یه علامتایی بذاریم اون وسط، حداقل خواننده بدونه کجا باید مکس کنه، کجا نفس بگیره، یه نقطه‌ای، ویرگولی، چیزی. اما حتی همین رو هم همه قبول نداشتن. رومی هایی که بعد از یونانی ها شده بودن تمدن ساز غرب میگفتن نه آقا، این کارهای ویرگول و نقطه و اینا کارهای سطح پایینه. خواننده واقعی اونی که خودش بفهمه که کی باید وایس نفس بگیره، کی جمله تموم شد. وگرنه اگه بخوای با ویرگول و نقطه و اینا چیز کنی که دیگه همه ممکنه فکر کنن باسوادن و توهم دانش بده به آدما و خلاصه از این حرفا. مدل استدلاله خورده آشناست تا اگه دقت کرده باشین. الان هم مثلا بعضی همین حرفو درباره کتاب میزنن، درباره پادکست میزنن که چیه که مثلا حرفا رو شما میایین ساده میکنین، ساده میزنین، آدما توهم دانستن پیدا میکنن. باید همه برن کتاب رو، اصل مقاله رو بخونن تا مطلب رو بفهمن. خلاصه همیشه کسایی بودن که نگران بودن علم، دانش، اطلاعات اینا زیادی دم دستی بشه، آدما خیال کنن بلدن در حالی که بلد نیستن. این مسئله از دوران باستان هم خلاصه بوده. برگردیم دوباره به همون قصه روم و یونان.
چند قرن بعدش، قرن مثلا 4 و 5 میلادی، مسیحیت داره کم کم سر بلند میکنه. بعد مسیحی‌ها اینا اهل نوشتن بودن و ترجیح میدادن بنویسن که قشنگ اون منظور نویسنده منتقل بشه، بتونن حفظ کنن اون معنا رو. از نطق و سخنرانی یه خورده دور بود فرهنگشون. واسه همین این علامت‌ها کم کم آمدن توی نوشتن و بعد کم کم توی قرن‌های بعدی نقش گرامری هم پیدا کردن. یعنی گفتن که حالا به خواننده کمک میکنه یه طرف، از این ور کمک میکنه که ما هم مطمئن تر باشیم که داریم منظور نویسنده اصلی رو درست منتقل میکنیم. اصلا انگیزه مسیحی ها از نوشتن هم یه مقدار همین بود دیگه، مسیحیان اولیه. بعد کم کم در طول قرون اینا کامل شد، این ویرگول برعکسه اومد، سمیکالن اومد، همینطوری علامت سوال اومد، علامت تعجب آمد. در قرن 15 هم چاپ اختراع شد و دیگه هرچی بازی اینا داشتن با شکل اینا میکردن تقریبا اون موقع تمام شد و تو همون شکلی که اون موقع داشتن دیگه سفت موندن، فریز شدن، یخ زدن تا تقریبا همین دوران ما. تا رسیدیم به دنیای امروز که کامپیوتر و موبایل و اینا اومد دست همه و همه مشغول نوشتن شدن و دوباره این علامت‌ها هم انگار زنده شدن. منتها ما چرا داریم قصه علامت‌ها رو میگیم؟ به خاطر اینکه یک مهمه که بدونیم که متن یک نارسایی هایی داشت، یک کمبودایی داشت. با این علامت ها کامل شد، با اضافه شدن مثلا حروف کوچیک و بزرگ کامل شد. بعضی از حروف اصلا اضافه شدن، کم کم متن نوشتن کامل شد که معنی بهتر منتقل بشه. و همیشه هم کسایی بودن که میگفتن آقا این زبان نوشتنی که ما داریم استفاده میکنیم این قشنگ همه چی رو منتقل نمیکنه. بعضی وقتا شفاف معلوم نیست ما چی داریم میگیم. شاید هم همین باشه واقعا که در طول تاریخ، در قرون گذشته از قرن 16 و حتی قبلتر هم اسنادی هست، یه نمونه هایی هست که یه آدمایی از یه اسمایلیایی استفاده کردن که مثلا نشون بدن خوشحالن. از این 2 نقطه خط اسمایلی خنده و یا مثلا 1862 نیویورک تایمز یه دفعه‌ای داشت گزارش یه سخنرانی رو میداد، یه علامتی استفاده کرد که احساس مخاطبین سخنرانی رو مثلا نشون بده که خوشحال بودن یا هرچی. منتها ما درباره این علامت‌ها داریم صحبت نمی‌کنیم. ما وقتی میگیم ایموجی منظورمون همون ایموجیه که امروز میشناسیم. اینا علامت‌هایی که عمودیه، اونی که ما داریم میگیم افقیه، مثل همین متن نوشته میشه، کشیده میشه، در واقع جهتش اینوریه. اینا از کجا آمدن؟ این ایموجیایی که ما امروز میشناسیم اینا از کجا آمدن؟ ایموجیای امروز اینا دهه 90 میلادی متولد شدن. و مثل خیلی دیگه از طراحی‌های مدرن دیگه اینها هم در ژاپن طراحی شدن. اصلا موجی در ژاپنی انگار یعنی کرکتر. یه طراح ژاپنی دنبال یک راه تازه‌ای میگشت که بتونه خیلی سریع اطلاعات منتقل کنه. واسه مکالمه توی موبایل هم دنبال این بود. مثلا بخواد بگه هوا چطوره، به جای اینکه بنویسه ابریه یا آفتابیه بتونه یه علامت بذاره. با یک همچین مأموریتی برای یه چنین نیازی ایشون این ایموجی های اولیه رو درست کرد. منتها این نشانه هایی که درست شد دیگه همش ابر و خورشید و ماشین و میکروفون و اینا نبود. یه چیزهایی هم بود که اینا میتونستن احساسات رو منتقل کنن که مثلا یه پیغام 2 کلمه‌ای لحن پیدا کنه. مثلا من الان مامانم وقتی به من پیغام میده خیلی ایموجی استفاده میکنه و این خیلی طبیعی و خیلی درست لحن رو منتقل میکنه. من ایموجی رو که میبینم انگار که داره با من مکالمه میکنه، خیلی بیشتر و بهتر از متن. بدون ایموجی خیلی این شکلی مکالمه کردن سخت میشد برای ما، خیلی کلمه میخواست و بعد احتمال اینکه بد فهمیده بشه هم زیاد بود، به خاطر اینکه متن دیگه، تخت دیگه، بعد ما همه که واقعا سعدی نیستیم که بتونیم حالا تازه در اون سطح هم منتقل کنیم منظورمون رو. تون داری یه تکستی میزنی، یه چیزی مینویسی، ممکنه باعث 1000 تا کج فهمی و سوء تفاهم و اینا هم بشه. قصه ولی این شد در ژاپن اینا رو شروع کردین آقا و طراحی کرد و شرکت ژاپنی‌ها شروع کردن استفاده کردن و بعد در دهه 2000 نیمه دوم دهه 2000 مخصوصا کم کم اپل و گوگل و اینا هم پیوستن به این شرکت‌های ژاپنی و افتادن تو بازار ایموجی و در 2010 دیگه استاندارد یونیکد هم رفت و عملاً دیگه رفت به سمت این که بشه یه زبانی برای خودش. اول باید از یه جای دیگه کپیش می‌کردیم میآوردی ایموجی‌ها رو، بعد اپل و بعدم اندروید اینا رو اصلا به کیبوردشون هم اضافه کردن و ایموجی کم کم زیادتر و گسترده‌تر شد و محبوب‌تر. الان هم یک کمیته‌ای هست در یونیکد که شما بخوای ایموجی اضافه بشه درخواست میدی به اونا و ممکنه بعضی وقتا تا 2 سال هم طول بکشه تا مثلا اون ایموجی درخواستی شما برسه روی همه کیبوردها.
بعد این کمیته خودش زیر کمیته هایی داره، یه سری کمیته های فرعی داره، اینا هفته‌ای 2 بار جلسه دارن، بررسی و مداقه نهایی رو به عمل میارن و نتیجه غایی رو به همه اعلام میکنن. بعد این ایموجی خودش خب خیلی هم پتانسیل بحث و اختلافات فرهنگی و اینا داره. سال 2014 چیزی اتفاق افتاد بهش میگن Great Emoji Politicization. اختلاف‌های سیاسی بالا گرفت. چرا این همه سفید هست سیاه نیست؟ چرا این همه مرد هست زن نیست؟ چرا این همه سوشی هست تاکو نیست؟ چرا پرچم اسرائیل هست فلسطین نیست؟ و این برد ایموجی رو به سمت اینکه تنوع گراتر باشه. 2015 رنگ پوستای مختلف رو آورد یونیکد، تنوع رو زیاد کرد، با حجاب آورد، از این نظر قربونی‌ها آورد، ایموجی‌های آدمایی رو آورد که رو ویلچرن، آدم ناشنوا آورد. شما هم همین الان هم اگر فکر می‌کنید یه ایموجی می‌خواید که نیست، میتونید برید پروپوزال بفرستید برای یونیکد. لینکش رو می‌گذاریم توی توضیحات، میتونید برین بفرستین، درخواست بدین، یک مرحله‌ای داره میره برای بررسی. این یونیکد هم که چند بار ازش صحبت کردیم، یک نهاد غیر انتفاعی بین‌المللیه. کارشون اینه که این متنایی که تو اینترنت می‌نویسیم یه کاری کنن که اینا همه شکل هم باشن، چون کامپیوتر که زبان نمیفهمه که کد میفهمه. بعد این کدا همه با هم ممکنه فرق کنه. یک کد یک پارچه‌ای هست که الان باعث میشه که مثلا من فارسی می‌نویسم با این کامپیوتر، شما هم بتونی با هر کامپیوتری یا هر موبایلی همین فارسی رو ببینی و بخونی. کار بسیار و مهم و حیاتی بوده این یک پارچه کردن اینها و کار مهمی هست یک پارچه نگه داشتن اینا. خیلی وقتا ما اصلا حواسمون نیست که اگه یه آدمای احساس وظیفه نمی‌کردن که این کارو بکنن، ما ممکن بود اصلا نتونیم تو اینترنت فارسی بنویسیم و بخونیم. واقعا ما ولی حواسمون هست و ازشون خیلی هم ممنونیم. یونیکد پس به خاطر اینه که در ایموجی هم هست، به خاطر اینکه اینم میخواد یک پارچه باشه دیگه. ما رو همه کامپیوترها و همه موبایل‌ها و اینا ایموجی هم یه چیز باشه دیگه، چون کلا هم بهش فکر کنی جالبه دیگه. یه زبان جدیدی داره میشه عملاً ایموجی، یه زبان جدیدی که توی اینترنت درست شده، توی اینترنت درست داره میشه توسعه پیدا میکنه و بی‌مرزتر از زبان‌های دیگه هم هست. زبانیه که حتی اگر سواد هم نداشته باشی میتونی بفهمیش و میتونی بنویسیش بشه. این داستان خیلی کوتاه و مختصر ایموجی ها بود. من علی بندری هستم. اینجور کنجکاوی ها رو اگر که دوست دارید با من دنبال کنید، کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید که بقیهش رو هم از دست ندید.